آیا تاکنون به این فکر کردی که چرا برخی از مردان با وجود بدن عضلانی و قوی خودشون رو ضعیف میدونن و وابسته به دیگرانن؟ حتی با وجود زیبایی اندام احساس شرم و ناکافی بودن دارن. آدونیس. امروز قدم به دنیای اسطوره‌ای می‌گذاریم که از عمق وسواس به زیبایی و کمال جسمانی برمیخیزد و اصطلاح عقده آدونیس از دل این افسانه برخاسته است. آدونیس فرزند میررا و پدرش سینراس پادشاه قبرس محصول عشق ممنوع بود. میررا که تحت تاثیر جادوی آفرودیت عاشق پدرش شده بود، پس از کشف رابطه ممنوعه به درخت مر تبدیل شد. از تنه این درخت آدونیس زیباترین مرد جهان متولد شد. آفرودیت الهه عشق شیفته زیبایی بی‌نظیر آدونیس شد و او را در قلمرو مرگ پرسفونه پنهان کرد تا از خطر محفوظ باشد. پرسفونه نیز عاشق این جوان شد و از پس دادن او به آفرودیت امتناع ورزید. زئوس برای حل اختلاف حکم کرد آدونیس 3 ماه با آفرودیت، 3 ماه با پرسفونه و 3 ماه به انتخاب خودش زندگی کند که آدونیس در این مدت زندگی با آفرودیت را انتخاب کرد. آدونیس علی رغم هشدارهای آفرودیت عاشق شکار بود. در جریان یکی از شکارهایش آرس به عشق آفرودیت و او حسادت کرد و به شکل گرازی درآمد و آدونیس را کشت. از خون آدونیس گل شقایق سرخ رویید. آفرودیت که از مرگ معشوقش گریان بود از زئوس خواست که زندگی دوباره به او ببخشد. آدونیس تبدیل به فسول شد، نماد مرگ و تولد مجدد. اسطوره آدونیس وارد هنر شده و الهام بخش بسیاری از هنرمندان بوده. تسین نقاشی روغن روی بوم ونوس و آدونیس را آفرید. الهه ونوس همان آفرودیت تلاش می‌کند تا معشوقش آدونیس را از رفتن به شکار باز دارد. او به معشوقش می‌چسبد، به او التماس می‌کند که نرود، اما آدونیس با بی‌حوصلگی به او نگاه می‌کند. سگ‌های آدونیس به خود فشار می‌آورند و بیشک هیبایی او را تکرار می‌کنند. ونوس و آدونیس عنوان شعری از ویلیام شکسپیر است که در فاصله سالهای 1592 تا 1593 سروده شده است. اگرچه داستان ونوس و آدونیس در اساطیر یونان باستان ذکر شده است، اما این سرگذشت در اصل از افسانه‌های سوریه بوده است که هزیود نیز بدان اشاره کرده است. لازم به ذکر است ایرج میرزا شاعر عصر قاجار داستان زهره و منوچهر را از سرگذشت ونوس و آدونیس اقتباس کرده است. در روانشناسی معاصر عقده آدونیس اختلال روانی اسطوره‌ای است که وسواس مردان را برای دستیابی به کمال فیزیکی و عضلانی توصیف می‌کند. این اصطلاح نخستین بار توسط دکتر هریسون پوپ، کاترین فیلیپس و رابرتو اولیارد در کتاب عقده آدونیس در سال 2000 مطرح شد. از منظر روان تحلیلگری هر عنصر در اسطوره آدونیس یک باره نمادین دارد. 1. زیبایی فوق‌العاده، نماد استانداردهای غیر واقعی زیبایی که رسانه‌ها آن را ترویج می‌دهند. 2. تولد از پوسته درخت، مراقبت بیش از حد و وسواسگونی مادر. آدونیس فقط زیبا بود و به شکار می‌پرداخت، نه حرفه‌ای و نه ازدواجی. در عشق دوگانه آفرودیت و پرسفونه که هر یک از او مراقبت می‌کردند دچار بود و نهایتاً مرگ در دوره جوانی. 3. شکار، جستجوی مداوم برای اثبات مردانگی از طریق ورزش و فعالیت‌های فیزیکی. 4. گراز وحشی، نیروی مخرب درونی که از وسواس کمالگرایی ناشی می‌شود. 5. مرگ و تولد مجدد، چرخه مخرب وسواس که هیچگاه به ارضا نمی‌رسد و حتی حالاتی از دوره‌های 2 قطبی شادی و غم رو هم در بر دارد. عقده آدونیس نشان می‌دهد که چگونه برخی مردان وسواس غیر سالمی برای رسیدن به بدن عضلانی ایدئال مانند آدونیس افسانه‌ای پیدا می‌کنند و این وسواس می‌تواند به رفتارهای خطرناکی مثل مصرف استروئیدها یا اختلالات خوردن منجر شود.
فشارهای جامعه و رسانه‌ها می‌تواند این بحران روانی را در مردان ایجاد کند. عقده آدونیس یا اختلال بدشکلی عضلانی شامل ویژگی‌های روانشناختی است که مردان را در چرخه مخرب وسواس نسبت به بدن نگه می‌دارد. وسواس مداوم نسبت به حجم و تعریف عضلات و مصرف بیش از 3 تا 5 ساعت روزانه برای تمرینات شدید، بررسی مکرر بدن در آینه، حتی تا 12 بار در روز، اجتناب از موقعیت‌های اجتماعی به دلیل شرم از بدن، استفاده خطرناک از مکمل‌های عضله‌ساز و رژیم‌های غذایی افراطی برای کاهش چربی بدن. عقده آدونیس تنها یک پدیده فردی نیست، بلکه ریشه در ساختارهای عمیق اجتماعی و فرهنگی دارد. تصاویر رسانه‌ای که از مردان با بدنهای عضلانی و غیر واقعی نشان می‌دهد و همچنین فرهنگ ورزشی که به قدرت فیزیکی با ارزش مردان اشاره می‌کند، همگی به تقویت و تداوم این عقده کمک می‌کند. مطالعات اخیر نشان می‌دهد عقده آدونیس یک مانع جدی برای سلامت روان و جسم مردان محسوب می‌شود. مبتلایان ممکن است شغل، روابط و فعالیت‌های اجتماعی را فدای تمرینات افراطی کنند. خطر افسردگی، اضطراب و حتی خودکشی در این گروه بالاتر از حد طبیعی است. درمان عقده آدونیس نیازمند رویکرد چند جانبه است که شامل رواندرمانی شناختی رفتاری برای تغییر تصویر منفی بدنی، مشاوره تخصصی برای کنترل رفتارهای وسواسی مانند تمرینات افراطی و بررسی مکرر بدن در آینه و موارد شدید استفاده از داروهای ضد افسردگی یا ضد اضطراب می شود. بخش مهم درمان شامل یادگیری مهارت‌های مقابله‌ای و فشارهای اجتماعی و رسانه‌ای، ایجاد تعادل سالم بین ورزش و زندگی و بازسازی روابط اجتماعی آسیب دیده است. موفقیت درمان به تشخیص زودهنگام، همکاری فرد مبتلا به حمایت خانواده و دوستان بستگی دارد تا فرد بتواند از چرخه مخرب خودانتقادی خارج شود. اصطلاح دیگری تحت عنوان اثر آدونیس ایفکت در روانشناسی وارد شده، به حالتی از تبدیل فیزیکی و روانی اشاره دارد که با شکل اسطوره‌ای آدونیس نماد زیبایی جوانانه، زنده بودن و قدرت همسو می‌شود. این مفهوم فراتر از تنظیم عضلات است، بلکه بر تعادل هماهنگ بین رشد عضلانی، کاهش چربی و سلامت روان تاکید دارد. نام آدونیس در طبیعت نیز جاودانه شده است، همانطور که از خون آدونیس گل شقایق رویید. گل آدونیس شامل حدود 20 تا 30 گونه گیاه گلدار از خانواده آلاله است که بومی اروپا و آسیا هستند. نکته جالب این که نام آدونیس یک نام پسرانه است که بر روی گل انتخاب شده است و در دنیای غرب نام آدونیس نام یک گل است، ولی در فرهنگ شرقی ایران نام گلها تماماً نام‌های دخترانه است: شقایق، آلاله، نیلوفر. آدونیس در فضای بیکران نیز جای دارد. سیارک آدونیس 2101 که در سال 1936 کشف شد، نام این شخصیت اسطوره‌ای را حمل می‌کند. این سیارک از گروه سیارک‌های آپولوس که مداری بیضوی و خطرناک دارد و می‌تواند به مدار زمین نزدیک شود. حالا تو برایم بگو ای پسر، آیا تاکنون شده علی‌رغم نظر مثبت دیگران فقط بر روی نقایص بدنت متمرکز شوی؟ آیا تمرینات و رژیم غذایی بر چگونه زندگی کردن تو و بر روابط بین فردی تو اثر منفی گذاشته است؟ و یا اینکه توانسته‌ای اثر منفی رسانه‌ها بر روی چگونگی تعریف فیزیک بدنی رو غلبه کنی؟ در کامنت ها از تجربت برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستان خود ارسال کن. دانستن و آگاهی از عشق سالم نسبت به بدن، شکستن زنجیری که تا به امروز خودت هم آن را نمیدانستی. شاید پاسخ در این باشد: پذیرش بهترین نسخه خود، نه کمال غیر ممکن. این کلید رهایی است. تا درودی دیگر، بدرود.